بنیاد ضد مستضعفان که در تیور خامنه ایست از طریق قضایه جلادان تلاش می کند شکست و عقب نشینی خود در مقابل جوانان و اهالی محروم منطقه ابوالفضل اهواز را با احضار و دستگیری آنها جبران کند. گزارش حاکی است که دستگاه قضایی آخوند رئیسی به پرونده سازی دست زده و ماموران رژیم 130 نفر از اهالی منطقه ابوالفضل را دستگیر کرده اند و آنها را در بازداشتگاه برای گرفتن تعهد زیر فشار قرار داده اند. در همین حال یک عضو شورای حکومتی شهر اهواز گفت حدود 1/4 اهواز شرایط روستای ابوالفضل را دارد و وزارت نفت زمین‌ها را در اختیار بنیاد قرار داد. واقعیت این است که این زمین‌ها مثل تمامی دارایی‌های بنیاد ضد مستضعفان متعلق به مردم است که در انقلاب ضد سلطنتی از شاه پس گرفتند، ولی آخوندها بار دیگر آن را ربوده و با انواع فشارها و حتی با تخریب منازل قصد تصاحب آن را دارند. مردم منطقه سالهاست که به این چپاولگری و انواع فشارها و تضییقات رژیم معترضند. زمان شاهنشاه وقتی که سند میخواستیم حق مشروعیت به اعراب نمیدادن، میگفتن شما کشاورز هستین، فقط میتونید کشت بکنین بخورین تو این زمینا و الا ادعای مالکیت نمیتونین بکنین. شاه ملعون که رفت از این دنیا، جمهوری اسلامی اومد گفت این زمینا مال زمان شاه، مال ساواک، بایستی مصادره بشه به اسم دولت جمهوری اسلامی ایران. دقیقا همون کاری که ساواک با ما کرد، با اجداد ما کرد، بنیاد هم داره این کار رو با ما میکنه. سند که میخواستیم بهمون نمیدادن. چرا نمیدادن؟ چرا حق مشروعیت به این اهالی این روستا نمیدادن؟